راکشی چرا عصبانیتت از اصلا روی من خالی میکنی؟ مونا چیه؟ لطفاً الان با هم حرف نزن. راکشی به حرفم گوش بده. راکشی یه کاری میکنم، عصر میام خونتون، واقعیت رو جلوی خانوادت به هم بگو. اون وقت میفهمیم کی دروغ میگه، مادر یا پسر. راکشی انقدر دنبال من راه نیافت و یعنی جیغ میزنم همه بیفتن دنبالت. فهمیدی؟ دنبال من راه نیافت. فکر میکردم وقتی ببینمت همه واقعیت رو برای تعریف میکنم، ولی تو حاضر نیستی حتی به هم فرصت بدی. واسه همین مجبور شدم پیام بفرستم. دیروز هر چی که از مامان شنیدی واقعیت داره، آره، ولی کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग